مولای عالم حضرت قرآن ناطق بحر حقایق امام مغارب و مشارق امام جعفر صادق صلوات الله علیه صلوات الله علیه صلوات الله علیه و ارواحنا له الفدا میفرمایند که خداوند متعال میفرماید، خداوند متعال فرموده، حدیث قدسی از الله تعالی، از پروردگار عالم: و عزتی و جلالی و مجدی و ارتفاعی، قسم به عزت من، قسم به بلندی من، قسم به عظمت من، قسم به خوبی من، قسم به این که و ارتفاعی علی عرشی، قسم به این که من بر تمام عالم حکومت دارم. و یادتان باشه که من مانند خدا هیچ کسی نیست، مانند پروردگار لیس کمثله شیء، نه اول دارد، نه آخر دارد، نه آغاز دارد، نه پایان دارد، قبل از القبلی هست، بعد از بعدی هست، هیچ کس مثل او نیست، علم او بی پایان، قدرت او بی پایان، رحمت او بی پایان. بله، این پروردگار عالم قسم خورده به عزتش و جلالش و مجدش و قدرت او و حکومت او بر پادشاهی او بر عالم: لأقطعن امل كل مؤمل من الناس غیری. هر وقتی که هر کسی امید ببندد به یک بنده‌ای و جز از من به کسی دیگر امید کند، من امید او را ناامید می‌گردانم، امید او را ناامید می‌گردانم. خب بله، هر وقتی، البته این امید کرده، امید داشتن به اهل بیت علیهم السلام، این امید داشتن به خدا هست، چون اهل بیت علیهم السلام حجج الهی و وجه الله و ید الله هستند. این که میفهمد به غیر من اولیاءش را و ائمه طاهرین علیهم السلام را شامل نمی شود. اینا کی را شامل می شود؟ بله این افراد دنیوی که غیر از اهل بیت علیهم السلام هستند. اگر شما به یک کسی دیگر امید بستید که من در سفیر را میشناسم، من وزیر را میشناسم، من اون وزیر انشالله کار من را انجام میدهد، من با او صحبت میکنم، اینها شما را ناامید میکنند. امید شما به من باشد، از اسباب استفاده بکن، اما امیدت به خدا باشد، امیدت به این باشد که من به این فرد میگویم این کار را انجام ده. اگر نکرد هم چاره ساز من خداست، نکردم هیچ ایرادی نداره، اون کسی خداوند متعال یک چاره ای میکنه. ولأکسونه ثوب المذلة عند الناس، و کسی که به غیر من امید ببندد، امید او را ناامید میکنم و به او لباس خواری در بین مردم میپوشانم، ذلیلش میکنم. و لأنحینه من قربی، و او را از نگاه رحمت خودم دور میکنم. و لأبدعنه من فضلی، و اون را از عطای خود و جود خود و تفضل خود دور میگردانم. ایؤمل غیری فی الشدائد، ای بنده من خدای تو نیستم، من قدرت ندارم، قدرت کسی دیگر از من بیشتره که در مشکلات به کسی دیگر امید میبندی؟ مشکل بر تو آمده، مشکلم از جانب من آمده و با جز از من کسی نمیتواند برش دارد، تو به کسی دیگر رفتی امید بستی. و شدائد بیدی، مشکلات عالم برداشته شدنش در دست منه، در دست مردم نیست که شما امید به کسی دیگر بکنید. و یرجو غیری و یقرع بالفکر باب غیری، تو به غیر از من امید بستی، خدای تو من نیستم، خالق تو من نیستم، تو را به بهترین وجه نیافریدم، همیشه با تو بهترین چیز عطا نکردم، ولی حالا که تو را در یک مشکلی انداختم، حل اون مشکل در دست من است، تو امیدت را به مهربانی یک کسی دیگر بستی، او مهربانه و فکرت به یک دروازه کسی دیگری هست، فکرت، امیدت، چشم دلت به کسی دیگر است. و بیدی مفاتیح الابواب و هی مغلقه، دروازه های بسته عالم کلیدش در دست من است. و بابی مفتوح لمن دعانی، دروازه من بازه، بیایید مرا صدا بزنید، دروازه من بازه، من منتظرم
که شما کی من را ندا میکنید، کی با من مناجات میکنید، کی من را صدا میزنید. فمن ذا الذی املنی لنوائبه فقطعته دونها. کی شده که کسی در مشکلات، در شدائد، در مصائب امیدش را به من بسته و من امید او را ناامید کردم؟ کی شده این چنین؟ آیا شده تا بالا؟ و من ذا الذی رجانی لعظیمت فقطعت رجاءه منی. و کی اتفاق افتاده تا به حالا که کسی در مشکلات و شدائد، در امور بزرگ یا کوچک امیدش را به من بسته و من امید او را به ناامیدی تبدیل کردم، او را مایوس گردانیدم، کارش را انجام ندادم. جعلت آمال عبادی عندی محفوظه. تمام امیدهای بندگان من نزد من محفوظه. تمام امیدهای اونا نزد منه. که کسی که به من امید ببندد من فراموش نمی کنم، من ترکش نمی کنم، من رهایش نمی کنم. او در نظر من است، من برآوردش می کنم. فلم یرضوا بحفظی. پس اینها میاین راضی نیستند که ما که امید بستیم خدا میبیند و خدا قدرتش را دارد و مهربان و دوست دارد و او برآورده میکند. پس به این اعتماد ندارند بندگان من. و ملأت السماوات ممن لا يمل من تسبیحی و امرتهم ان لا یغلقوا الابواب بینی و بین عبادی. و من آسمان ها را پر از فرشتگانی گردانیده ام که این آسمان پر، طبقات آسمان، هر نقطه آسمان ها پر از فرشتگان که همه اینها همواره تسبیح خدا میگوین، عبادت خدا میکنن. پاک منزه بندگان خالص خدا. و من خدا به اینها امر کرده ام که هیچ وقت مانع نشوید، حجاب نشوید که فریاد یک کسی که من را میخواند او را از من محجوب بدارید. و من به اینها گفتم که حق ندارید هیچ وقت به دروازه ها را بین من و بندگان من ببندید. فلم یثقوا بقولی. پس اینهایی که بندگان من که امید به پسر عمو میکند، امید به فلان تاجر میکند، امید به فلان وزیر، فلان نماینده مجلس، فلان سفیر، فلان فرمانده لشکر، ارتش، سپاه میکند، اینها آیا این به قول من اطمینان ندارد؟ اون وزیر قدرتش از من بیشتره، مهربانیش از من بیشتره. علم یعلم ان من طرقته نائبة من نوائبی انه لا یملک کشفها احد غیری الا من بعد اذنی. آیا نمیدانید وقتی که من بر شما یک مصیبتی نازل میکنم، کنم برای بهتری خود شما هست، یک مشکلی بر شما وارد میکنم، کشف اون و برداشتن اون مشکل و اون مصیبت در دست هیچ کسی نیست بجز از من، مگر این که من اذن بدم. اگر کسی دیگرم بتواند بردارد باید با اذن من بردارد. این را نمیدانید شما؟ فمالی اراه لاهیا عنی. پس چرا ای بنده من از من غافلی، به یاد من نیستی، امیدت به من نیست، چرا چشمت به من نیست؟ اعطیته بجودی ما لم يسألني ثم انتزعت عنه فلم يسألني رده وسأل غیری. من به جود خودم به تو اینقدر عطا کردم که تو اصلا نخواسته بودی، من عطا کردم. درسته؟ حالا یکی از اونها را برداشتم از شما. مثلا به شما پول دادم، الان یک کمی فقیر شدی. شما صحتمند بودی، الان مریضی. شما سابق آزاد بودی، الان زندان رفتی. درسته؟ من عطا کرده بودم، همش عطای من بود. الان یک مشکلی وارد شده که یکی از نعمتهایم را از تو گرفتم، چرا از من نمی طلبی که برگردان؟ خدایا برگردان، من محتاج، من فقیر رحمت تو. اون را برگردان، اون رحمتت را که از من گرفته ای برگرد، اون را به من برگردان. از کسی دیگر میخوایم بپرسی؟ افیرانی ابدأ بالعطاء قبل المسأله ثم اسأل فلا اجیب سائلی. آیا شما فکر کرده اید که شما اون زمانی که اصلا از من نخواسته بودید من به شما عطا کردم، صحت دادم به شما، عافیت دادم به شما، پول و روزی اصلا از من نخواسته بودید، دعا نکرده بود، بدون دعا به شما دادم، اون زمان دادم. آیا فکر میکنی که دعا بکنی من عطا نمیکنم؟ ابخیل انا فیبخلنی عبدی. آیا من بخیلم؟ من جواد و کریم نیستم؟ من بخشنده مهربان نیستم؟ من یک انسان
بخیل، پول دوست که نمیخواد به کسی چیزی بدهد. این چنین مرا فکر کرده اید؟ اولیس الجود والکرم لی، آیا من جواد نیستم، کریم نیستم، عطا کننده نیستم، بخشنده نیستم؟ اولیس العفو والرحمت بیدی، آیا بخشش و رحمت در دست من نیست؟ اولیس انا محل الآمال، آیا من قبله آرزوها، قبله امیدهای همه عالم من نیستم؟ فمن یقطعها دونی، پس چرا به درگاه کسی دیگر می روید؟ چه کسی غیر از من می تواند که امید شما را ناامید کند وقتی که شما به دیگران امید می بندید؟ افلا یخشى المؤملون ان یؤملوا غیری، پس شما کسانی که امیدتان را به دیگران می بندید آیا از من حیا نمی کنید؟ از من نمی ترسید؟ فلو ان اهل السماوات و اهل ارض املوا جميعا ثم اعطيت كل واحد منهم مثل ما امل الجميع ما انتقص من ملکی مثل عضو ذره. خداوند متعال می‌فرماید که اگر تمام اهل زمین چیزهای آرزو کنند، خب منم یک چیز آرزو کنم، شما هم یک چیز آرزو کنید، شما هم یک چیز اون یکی همه آرزو کنند، و بعد خدا می‌فرماید، خوب گوش کنید، تمام اهل زمین یک چیزهای آرزو کنند، بعد من به هر فردی که چیزهای آرزو کرده نه تنها اون آرزویش را بدم، اون چیزهایی که بقیه هم آرزو کردن اونها را به هر فرد بدم. یعنی در زمین چند انسان فعلا؟ 8 میلیارد انسان، درسته؟ چقدر حیوانات؟ صدها میلیارد حیوان دیگر، درسته؟ اینا همه ایشان یک آرزویی بکنن. اهل زمین تنها انسان که نیست، اهل زمین حیواناتن، حشراتن، درختانن، بله، جنه هستن. خب اینا که عدد اینا از تریلیون بیشتره دیگر. والا شما اینا هر کدامش یک آرزویی بکنن، خب این هر کدامش یک آرزو فلان چیز میکنه، یکیش آرزو فلان چیز میکنه، بعد به هر فرد من آرزویش را بدهم؟ نه، اون را خدا نمیفرماد. به هر فرد آن چیزی که همه آرزو کردن به تک تک اینا بدهم. یعنی شما یک چیز آرزو کردی، خواهر شما یک چیز آرزو کرده، برادر شما یک چیز آرزو کرده، اون همسایه یک چیز آرزو کرده، حساب بکن دیگه. حالا میلیارد فرد آرزو کرده، آرزوهای همگی مختلف. به هر فرد تمام آرزوهای عالم را به هر یکی هم بدم، هر کدامی اونها اینا را داشته باشه. یعنی فوق تصورشه. فرمود که اگر من این کار را بکنم، در پادشاهی من، در خزانه من به اندازه نصف یک ذره چیه؟ از ذره را که کمتر بکنید، یک چیزی نقصانی کمی پیدا نمیشود، هیچ کمی پیدا نمیشود. و کیف ینتقص ملک انا قیمه، یک پادشاهیه که من پادشاهی هستم، خزانه‌ای که من اون پادشاهی هستم، در او چطور امکان دارد که چیز نقصان و کمی در اونجا پیدا بشود؟ فیا بعثا للقانتین من رحمتی، رحمت خدا وسعت کل شیء، رحمت خدا بی پایانه. پس این خدای مهربان را کارساز خود بدانیم و با کرم او، با لطف او امید داشته باشیم و با کسی دیگر امید نبندیم. پس بدا به حال کسی، وای به حال کسانی که از رحمت واسعه من اینا ناامید میشوند و فکر میکنن اگر خدا عطا نمیکنه یا نمیتونه عطا بکنه. نه. خوب به یادتان باشه که اگر تمام اهل زمین آرزو بکنن و خداوند متعال به تمام اهل زمین آرزوهای تمام اهل زمین را به تک تک اونها عطا بکنه، بازم در خزانه او به اندازه سر سوزن کمی پیدا نمیشود. و یا بعثا لمن عصانی ولم یراقبنی، و وای به حال اون کسی که نافرمانی من میکند و من را شاهد حال خود نمیداند و مراعات من نمیکند که خدا من را نگاه میکند، خدا من را میبیند.